چهارم سفرمون هست. دیشب به گروه اصلی پیوستیم توی کازرون. امروز هم برنامه گروهی بازدید از غار شاپور رو داریم. صبح ساعت 5:30 راه افتادیم، احتمالا تا 3-4 دقیقه دیگه میرسیم به جایی که باید ماشینامون رو پارک بکنیم و راهی بشیم به سمت غار شاپور. صبحونه هم نخوردیم، کتری برنامه رو زدم که آب جوش بیاد یه قهوه‌ای بخوریم و ایشالله پیمایی رو شروع بکنیم. کنم اونه که با موتور هستن هم جز گروه ما، کمپرشون رو گذاشتن و سوار موتور شدن. جدش فوق‌العاده بده. خب اینم یکی از چالش همونه دیگه، چالش های سفرمونه. ماشین کمپری میتونن اینجا بیان. برم به سفر هم یه تیکه بود زایران تخت بشه. اینجا پای کوه بعد پارک کنیم بقیه رو بریم. این 5-6 تا آخری هست تو بالا هستن. خب این کار هر روز ما نیست. این کار هر روز مسئول میدارم خانم ادعا گذاشته خودت نه اتفاقا صبح خودم طالع شدم. بخوان این چه میکنه پرشیان؟ ساعت 5 خوابی داره میکنه بیاره دادون تو کو. ماشاءالله آقای صاریفه، ماشاءالله پرشیان. دیگه این خانه آخر این پله ها. اما خب اما داره خب بالاخره بعد از 1.5 ساعت داریم میرسیم.
کرد چیز کرد میگه اصلا تاج اعلی حضرت هست. عکس خراب کرد. سنگی که اینجا بوده خودش درست میشه 7.5 متر طولش بوده. زمانی که عرب حمله میکنن از همونجا اینها رو نماد بتپرستی میدونستن و تحریم میکردن. در مورد تحریم این یک نظری هست که عرب دستشون بهش نرسیده، اون کاملا شروع میکردن. یک نظری این هست که زلزله باعث شده افتاده. یک نظری همین هست که محلی ها اینجا به دلیلی که مثلا کسی بچه‌ش اومده اینجا و گرفتار شده به حساب مشکلات ایجاد کرده، عصبانی بوده اینو تخریب کرده. در زمان محمد رضا شاه ارتش میاد اینو بازسازی میکنه. یک بازسازی در واقع غیر هنری بوده، فقط به خاطر که اینو بلند کنه. کتیبه این ور نوشته که به حساب توضیح داده که چه کسانی شرکت کردن در بازسازی. کتیبه این ور هم ترجمه نقش رضب هست که ترجمهش رو نوشته. که کتشی گذاشت کلا سرش. خیلی عقبن نه؟
پایین غار نزدیک جایی که ماشینا رو پارک کرده بودیم یه اقامتگاه بومگردی پیدا کردیم که هم خودش هم صاحبش آدمای با صفایی بودن. جاتون خالی همون کردیم و یه چای مهمونشون بودیم. یه کباب میخواد امروز. اگه میلتون هست یه چایی بخوریم بریم. رو تو شهر کازرون چرخیدیم. چیزی که تو شهر خیلی برام جالب بود درخت نارنجی بودش که همه جا دیده میشد و پر از میوه بود. غروب دوباره به محل کمپ برگشتیم و در کنار بقیه همسفرمون شب رو گذروندیم. از اینکه در این ویدیو هم با ما همراه بودیم متشکریم. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره ها. منتظر ادامه سفرمون هم در ویدیوهای بعدی باشید. ممنون. Thank you.